ویدیو یک ویدیو جامع و کامل درباره سوالات شما از زیرساز بافت آفرو. پس اگر تو هم هر سوالی راجع به زیرساز بافت آفرو داری، توی این ویدیو همراه من باش. خب من قرار بود توی یک ویدیو به طور 0 تا 100 زیرساز بافت آفرو رو براتون انجام بدم. اما میدونم این زیرساز پر از نکته و تکنیکه که قبل از زدن بافت آفرو باید اون نکات رو بدونید. پس تصمیم گرفتم یک ویدیو کامل داشته باشم از سوالات شما راجع به زیرساز بافت آفرو و دونه دونه به اون سوالات جواب بدم و نکات مهمی که قبل از زدن زیرساز بافت آفرو باید اون نکات رو بدونید اینجا بهشون بپردازیم. حالا اگر تو هنوز سوالی داری که من توی این ویدیو پاسخش رو بهت ندادم، حتما سوالت رو توی کامنت ها از من بپرس تا توی ویدیوی بعدی که قراره به طور کامل زیرساز بافت آفرو رو براتون انجام بدم به سوالات باقی مونده شما هم جواب بدم. خب میریم سراغ سوال اول. این که ما برای چه کیس هایی بافت آفرو انجام نمیدیم. ببینید دخترها، هر چقدر موهای مشتری ما پرحجم‌تر باشه و بلندتر، بهتره که از زدن بافت آفرو منصرفش کنیم. حالا میتونید توی مشاوره چه بافتایی رو به مشتریمون پیشنهاد بدیم. میتونید شما از بافت دندونموشی با موهای آفرو یا بافت کوین با موهای آفرو استفاده کنید و این دوتا بافت رو به مشتریتون پیشنهاد بدید. یا حتی اگر مشتریتون از نظر هزینه مشکلی نداره، میتونید بهش بافت برزیلی آفرو یا مکزیک آفرو رو پیشنهاد بدید که توش از شاخه‌های آفرو استفاده میشه و تقریبا همون ظاهر رو داره. اما چرا ما میگیم که این مشتری‌ها نباید بافت آفرو رو انجام بدن؟ ببینید ما توی بافت آفرو زیرسازی داریم که طبق اون زیرساز موهای مشتری کامل جمع میشه و موهای فر یا همون موهای آفرو روی سر مشتری نصب میشه. حالا تصور بکنید که موهای مشتری ما پر هست ولی کوتاهه. خب در اون صورت شما میتونید انتهای زیرساز رو باز بذارید. اما وقتی موهای مشتری شما پر و بلند باشه به حدی که از زیر موهای آفرو مشخص بشه، مجبورید که ادامه موهاش رو هم جمع بکنید که در اون صورت موهای مشتری به شدت آسیب پذیر میشه. چرا؟ چون هم شستشوی این موها برای مشتری خیلی سخته، چون حجم این موها زیاده. علاوه بر اون که شستشوی این موها سخته، خشک شدن این موها خیلی سخت‌تره و احتمال پوسیدگی و از بین رفتن موهای مشتری خیلی زیاده. چون اگر مشتری نتونه موهاش رو خوب بشوره، چون حجم موها زیاده، احتمال داره شامپو لابلای موهاش بمونه و نتونه خوب موها رو آب کشی بکنه، چون علاوه بر موهای خودش که به شدت پره و جمع شده، یک موهای آفرو هم روی سرش نصب شده. پس احتمال موندن شامپو لابلای موهاش هست، احتمال اینکه این موها خوب خشک نشه و به سمت پوسیده شدن و ریزش بره خیلی زیاده. همین موندن شامپو لابلای مو ممکنه باعث شوره و خارش مشتری بشه. پس به همین دلایل بهتون پیشنهاد میدم برای مشتری هایی که خصوصا موهای پر و بلندی دارن این بافت رو انجام ندید. سوال بعدی که خیلی ذهنتون رو درگیر کرده اینه که چرا یک سری از همکارای ما توی زیرسازشون میان از موهای اضافه استفاده میکنن، یعنی زیرساز رو با موهای اضافه میزنن. آیا این کار درسته و ما هم باید انجام بدیم؟ در پاسخ به این سوال باید بهتون بگم که خیر. من خیلی پیشنهاد نمیدم که توی زیرسازمون بیایم از موهای اضافه استفاده کنیم. باز هم میگم خصوصا برای کیس هایی که موهای نسبتاً پری دارن. اصلاً دلیلی نداره که ما این کار رو انجام بدیم و از ابتدای بافتمون بیایم زیرساز رو با موهای اضافه بزنیم. این کار اشتباهه. به چند دلیل. یک، به این دلیل که مشتری ما خصوصا اگه موهای پری داشته باشه، خب موهای خودش که پره، قراره حداقل 300 گرم موهای الیاف هم بهش اضافه بشه. حالا ما این وسط بیایم کم 50 گرم هم موهای اضافه لخت رو لابلای زیرسازش اضافه کنیم و اصلا دلیلی هم برای این کار وجود نداره. اگر شما بتونید خوب گره های آفروتون رو انجام بدین، احتیاجی نداره که بخواید زیرسازتون رو با موهای الیاف همرنگ آفرو بزنید. کسایی این کار رو انجام میدن که نمیتونن خوب با موهای الیاف زیرساز رو کاور بکنن و نگران هستن که اون زیرساز مشخص بشه و برای اینکه اون تفاوت رنگ توی موهای مشتری و موهای آفرو خیلی خودش رو نشون نده، میان زیرساز رو با موهای اضافه همرنگ موهای آفروشون انجام میدن که من پیشنهاد نمیدم. اما دلیل دوم اینه که وقتی شما میاید زیرساز رو با موهای اضافه میزنید، باعث بزرگ شدن گره های زیرساز میشید که خب همین هم باعث میشه که شما نتونید خوب گره هاتون رو ظریف انجام بدید. گره هاتون بزرگ میشه. وقتی گره ها بزرگ بشه، به تبع شل میشه
و زودتر باز میشه. و نکته بعدی این که نمیتونید اون گره ها رو ظریف انجام بدید. چرا؟ چون اون زیرساز خیلی بزرگه. پس پیشنهاد من این هستش که توی زیرساز آفرو از ابتدا موهای اضافه رو استفاده نکنید. خب اگر تا اینجا این نکات و توضیحاتی که از زیرساز بافت آفرو بهتون دادم براتون مفید بود، خوشحال میشم که همین الان این ویدیو رو لایک کنی و برای اون دوست همکارت بفرستی که زیرساز آفروش رو از این به بعد با این نکات بهتر انجام بده. راستی یادت نره که همین الان کانال رو سابسکرایب کنی، چون قراره توی ویدیوی بعدی زیرساز آفرو رو به طور کامل برات انجام بدم و همه این نکات رو به طور عملی ببینی. نکته بعدی سوال نیست، چیزیه که من توی نمونه کارهای همکارام و البته یه سری از هنرجوهام دیدم و تصمیم گرفتم به عنوان یک نکته مهم اینجا بهتون بگم. یادتون باشه توی زیرساز آفرو و کلاً بافت‌هایی که ماندگاری بالا دارن، بالا یعنی بیشتر از 1 ماه، شما به هیچ وجه نباید از کش 40 گیس استفاده کنید. بافتکارهای عزیز، این کار اشتباه محضه. خواهش میکنم از این روش استفاده نکنید. کش بستن توی بافت‌های با ماندگاری بالا اشتباهه. شما وقتی یک تیکه وسط سر رو، اون قسمت 2:1 یعنی روی برجسته ترین قسمت سر رو بیایید کش ببندید، خب چه اتفاقی میفته؟ حتما اطراف اون کشتون نصب هم انجام میده. حالا وقتی مشتری دوباره همون بره و اون کش پاره بشه، اون نصب‌های اطراف کش کاملا شل میشه و آویزون و بد حالت میشه. این اولین موردشه. دومین مورد، وقتی یک تیکه از موهای مشتری باز باشه و آویزون باشه، اون باعث فشار و کشش به موهای اطرافش میشه و خیلی اذیتش میکنه. اما نکته دوم ادامه موهاست که اونجا هم به هیچ وجه شما نباید از کش استفاده کنید و من عالی ترین تکنیک فیکس بافت آفرو رو قراره بهتون آموزش بدم توی ویدیو بعدی، پس حتما یادتون باشه که ویدیو بعدی رو از دست ندین. آیا میتونیم تو زیرساز آفرو از کانوا یا نخ استفاده کنیم و اضافه موها رو بیاریم بالا و بدوزیم؟ آیا دوختن تکنیک اصولی و درستیه، حالا چه با نخ باشه، چه با مو باشه و چه با هر چیز دیگه‌ای؟ ببینید دخترا، من اصولاً با دوخت و دوز توی موهای مشتری مخالفم. قبلا توی ویدیوی یکی از همکارام دیدم که این دوختن رو میاد با موهای الیاف انجام میده و به کمک موهای الیاف میاد زیرسازها رو به هم میکشه و نزدیک میکنه. این کار اشتباهه. این کار باعث فشار و آسیب به موهای مشتری میشه. وقتی مشتری شما میخواد بخوابه یا استراحت بکنه، این کاری که شما انجام دادید و این دوخت و دوزی که روی سرش انجام دادید باعث فشار به کف سرش میشه. چون شما اومدین این بافت‌ها رو هی کشیدین. وقتی شما یه بافت کف سری بزنید و هی از طرف یه نخ، یه مو یا یه کانوا از داخلش رد بکنید و بکشید، این کار باعث میشه که اون بافت خیلی بهش فشار بیاد و مشتری رو خیلی اذیت بکنه. پس من کلاً با دوخت و دوز مخالفم. اما بدترین نوع دوخت و دوز اینه که شما از کانوا استفاده کنید. کانوا دیر خشک میشه و باعث آسیب به موهای مشتری میشه. این تکنیک ها دیگه خیلی قدیمی شده و اصلاً نباید استفادهش بکنید. باعث میشه موهای مشتری بپوسه و آسیب ببینه. پس به هیچ وجه از کانوا، نخ یا کلاً دوخت و دوز توی زیرسازمون استفاده نمی‌کنید. اما سوال بعدی که اونم سوال نسبتاً مهمیه، اینه که من نمیتونم خوب زیرسازم رو جمع کنم. آیا میتونم از مواد استفاده کنم یا خورده موهای جلوی سر مشتری رو با مواد جمع کنم؟ خیر، به هیچ وجه ما توی زیرساز بافت آفرو از هیچ موادی استفاده نمی‌کنیم. فقط مجازید از اسپری آب استفاده کنید. اونم نه به میزانی که خیلی سر مشتری رو خیس کنید، در حدی که یک مقدار نمدارش کنید و بتونید بافتتون رو انجام بدید. حالا اینجا یه نکته مهم هست، اینکه شما خورده موهای شقیقه رو چجوری جمع کنید که اون تفاوت رنگ بین موهای آفرو و موهای مشتری خیلی بولد و تابلو نباشه. یعنی موهای شقیقه مشتری مثلا مشکی باشه و شما بیاید از موهای آفرو بلوند استفاده کنید. خب در اون صورت این تفاوت رنگ کارتون رو خیلی خراب میکنه. شما اونجا باید از پایه مصنوعی استفاده کنید که تکنیک پایه مصنوعی رو حتما توی ویدیوهای بعدی بهتون آموزش میدم، چون فوق‌العاده تکنیک مهمیه و باید موقع زدن آفرو بلدش باشید. اما سوال آخر که اینم سوال نسبتاً مهمیه، اینه که تا چقدر موهای مشتری کوتاه باشه ما میتونیم بافت آفرو رو براش انجام بدیم و آیا برای موهای کوتاه هم میشه این بافت رو انجام داد؟ بله دختران، میشه. شما تا زمانی که قد موهای مشتری به اندازه‌ای باشه که بتونید توی دستتون نگه دارید و بافتتون رو بزنید، میتونید هر نوع بافتی رو انجام بدید که زیرساز بافت آفرو هم از این قاعده مستثنا نیست. حالا
برای اینکه خیلی ماندگاری کارتون پایین نیاد با توجه به کوتاه بودن قد موها، بهتره که توی زیرسازهای با موی کوتاه از موهای اضافه هم کمک بگیرید تا ماندگاری اون زیرساز رو بالا ببرید. حالا برای فیکس انتهای این موهای کوتاه و اینکه چطوری از کش استفاده نکنید و بدون کش این موها رو جمع بکنید روی سر مشتری، براتون ویدیو میسازم و داخل کانال میذارم. حالا اگر سوال دیگه راجع به زیرساز، تاکید میکنم فقط زیرساز بافت آفرو دارید، برای من توی کامنت ها بنویسید، چون قطعاً توی ویدیو بعدی تک تک سوالاتتون رو پاسخ میدم و نمیذارم که هیچ نکته طلایی از زیرساز بافت آفرو براتون جا بمونه. ممنونم که تا انتهای این ویدیو همراه هم بودید. خوشحال میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتین لایکش کنید و برای بقیه دوستانتون هم ارسالش کنید. مرسی از نگاه زیباتون.